مسافرین سوار این هواپیما میشن. شانسی که کمتر کسی تو دنیا تجربه اونو داشته. تجربه سفر با هواپیمای کنکورد، سریعترین و لوکسترین هواپیمای تجاری دنیا. اما هیچ کدوم از مسافرها تو اون لحظه نمیدونستن که این قراره آخرین پروازشون باشه و کمتر از چند دقیقه بعد این پرواز از یک تجربه رویایی به کابوسی واقعی تبدیل میشه. اما چی شد که پروازی که قرار بود آسمون رو به لرزه در بیاره به زمین اصابت کرد؟ راز این سقوط تو جزئیاتیه که کمتر کسی اون رو میدونه. کنکورد یکی از شگفتی‌های هوانوردی مدرن بود. این هواپیما قرار بود با نصف کردن زمان پروازهای اقیانوس اطلس انقلابی در سفرهای هوایی ایجاد کنه. اما این شگفتی پایان غم‌انگیزی داشت. 25 ژوئیه 2000 پرواز 4590 ایر فرانس. هواپیما کمی پس از بلند شدن از زمین سقوط کرد و فصل تلخی رو در تاریخ هوانوردی رقم زد. در این ویدیو قراره به اقدامات منتهی به این فاجعه، لحظات بحرانی و سقوط نهایی این هواپیما بپردازیم. پس تا پایان همراه من باشید. کنکورد نماد تجمل و تکنولوژی بود. هواپیمای مسافربری که میتونست با سرعت مافوق صوت از اقیانوس اطلس عبور کنه. البته با بلیط‌های گرونی که فقط مسافران خاصی میتونستن اون رو تهیه کنن. جالبه بدونید که قیمت بلیط رفت و برگشت به نیویورک برای این پرواز بیش از $9000 بود. اما برای کسایی که داخل این هواپیما می نشستن این عدد اهمیت زیادی نداشت. اونها اومده بودن تا سفر با سریعترین هواپیمای مسافربری رو تجربه کنن. همه چیز در برج مراقبت فرودگاه شارل دوگل پاریس مثل هر روز دیگه بود. ماموران کنترل برج مراقبت مشغول فعالیت‌های روزمره بودند تا اینکه نوبت به پرواز 4590 ایر فرانس میرسه. مقصد این پرواز فرودگاه جان اف کندی در نیویورک بود که توسط هواپیمای کنکورد انجام میشد. 100 نفر مسافر و 9 نفر خدمه در این هواپیما حضور داشتند. خلبان این پرواز کریستیان مارتی 54 ساله، کمک خلبان جین مارکوت 50 ساله و مهندس پرواز هم ژیل جاردینود 58 ساله بود. هر سه اونها تجربه و مهارت کافی در هدایت این نوع هواپیما رو داشتند. بعد از انجام دستورات روتین اجازه پرواز داده شد. خدمه با دقت همه چیز رو چک می‌کردند و در نهایت زمان بلند شدن رسید. اما همین که هواپیما میخواست از زمین بلند بشه اتفاق عجیبی رخ میده. ولی قبل از اینکه به اون بپردازیم ازتون میخوام لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. هنگامی که هواپیما آماده برخاستن بود برج مراقبت متوجه شعله‌هایی میشه که از سمت چپ هواپیما بیرون میزدن. همین لحظه خلبان و مهندس پرواز هم متوجه این مشکل شدن. مهندس پرواز سعی کرد فوراً به خلبان اطلاع بده که هواپیما رو متوقف کنه. اما ظاهراً خیلی دیر شده بود. در این لحظه سرعت هواپیما به نقطه‌ای میرسه که اصطلاحاً بهش میگن V1. یعنی از این لحظه به بعد حتی اگه مشکلی پیش بیاد هواپیما باید به پرواز در بیاد و انصراف از برخاست کاری غیر ایمن به حساب میاد. کنترل برج مراقبت فوراً دکمه قرمز اضطراری رو میزنه تا اورژانس و آتش نشانی خبردار بشه. ولی سرعت و شدت آتش به قدری بالا بود که به نظر می اومد دیگه کاری از دست کسی بر نمیاد. کاپیتان مارتی سعی کرد هواپیما رو توی هوا نگه داره و با وجود شعله‌ها ارتفاع بگیره. اما یه مشکلی وجود داشت. هواپیما سرعت کافی رو برای کنترل نداشت و تلاش‌های خلبان به نظر بیفایده می اومد. چون ظاهراً وخامت اوضاع فراتر از مهارت و تجربه خدمه هواپیما بود. یکی از خدمه پیشنهاد داد که به یه فرودگاه نزدیکتر تغییر مسیر بدن. شاید هنوز شانسی برای نجات باشه. اما شدت آتش و از دست رفتن کنترل هواپیما این شانس رو هم ازشون گرفته بود. شعله‌ها هر لحظه بیشتر می‌شدن و تلاش‌های خدمه هواپیما به نتیجه نمی‌رسید. مردم وحشت زده شاهد بودند که هواپیمای غرق در آتش داره به سرعت به سمت فاجعه‌ای وحشتناک قدم برمی‌داره. در نهایت چیزی که نباید اتفاق می‌افتاد رخ داد.
2 دقیقه بعد کنکورد با یه هتل نزدیک فرودگاه به شدت برخورد میکنه. تو این حادثه همه 109 نفر مسافر و خدمه این هواپیما به همراه 4 نفر در هتل کشته شدند. 6 نفر دیگه هم به شدت مجروح شدند. هواپیما توی یه لحظه به تلی از آتش و دود تبدیل شد که از کیلومترها دورتر قابل مشاهده بود. بعد از این فاجعه تحقیقات برای بررسی علت اون آغاز شد. در نهایت مشخص شد یک نوار آلیاژ تیتانیومی سرآغاز این فاجعه بوده. این قطعه متعلق به یک هواپیمای مسافربری بود که حدود 5 دقیقه قبل از هواپیمای کنکورد از فرودگاه بلند شده بود و در هنگام برخاستن هواپیما از موتور اون جدا میشه و در باند فرودگاه میفته. کنکورد موقع تیکاف از روی این تکه فلزی رد میشه که باعث ترکیدن لاستیک جلوی سمت راست اون میشه. یک تکه بزرگ از قطعات لاستیک به زیر بال چپ کنکورد که در واقع مخزن سوخت اون بوده پرتاب میشه. این برخورد شدید منجر به پارگی مخزن، نشت سوخت و در نهایت شروع آتش سوزی میشه. ستون بزرگی از آتش ایجاد شده بود. تو همین لحظه مهندس پرواز موتور 2 رو در پاسخ به هشدار آتش سوزی و به دستور کاپیتان خاموش میکنه. سیستم عرابه فرود هم بعد از ترکیدن لاستیک آسیب جدی میبینه. هواپیما با 3 موتور باقی مونده به دلیل آسیب‌ها و جمع نشدن عرابه‌های فرود نتونست به سرعت مناسب و کافی برای اوجگیری برسه و سرعت اون رفته کم و کمتر میشد. از طرفی آتیش به بال چپ آسیب رسونده بود و این بال شروع به متلاشی شدن کرده بود. به دلیل عدم توازن موتورها هواپیما ناگهان دچار یک چرخش شدید 100 درجه‌ای به سمت راست میشه. در آخرین لحظات قبل از سقوط خدمه هنوز امید داشتند که بتونن هواپیما رو نجات بدن، اما سرنوشت طور دیگه‌ای رقم خورد. اونها قدرت موتورهای 3 و 4 رو کاهش دادن تا بتونن هواپیما رو تراز کنند. اما به دلیل کاهش سرعت کنترل هواپیما رو به کلی از دست دادن و هواپیما اصطلاحاً دچار واموندگی میشه و در نهایت به هتل نزدیک فرودگاه برخورد میکنه. راستی اگه فرصتی پیش می اومد که با کنکورد این پرنده افسانه‌ای سفر کنید، آیا حاضر بودید هزینه بالای اون رو پرداخت کنید و سرعت شگفت انگیزش رو تجربه کنید؟ یا سفر ایمن‌تر و طولانی‌تر رو ترجیح میدادید؟ لطفاً نظرتون رو توی کامنت ها بنویسید. این تنها حادثه این هواپیما در طول بیش از 30 سال عمر خودش بود و با وجود تغییراتی که بعد از این حادثه در این هواپیما برای جلوگیری از تکرار حوادث مشابه انجام شد، اما باز هم این سقوط کافی بود تا پایانی باشه برای پروازهای کنکورد. برنامه‌ای که قرار بود آینده سفرهای هوایی رو تغییر بده، با این سقوط غم‌انگیز به پایان رسید. این فاجعه به درسی مهم برای دنیای هوانوردی تبدیل شد. یادآوری این که حتی پیشرفته ترین و سریعترین تکنولوژی ها هم ممکنه با کوچکترین و جزئی ترین عوامل آسیب پذیر باشن. خیلی ممنونم که مثل همیشه تا انتها همراه من بودین. اگه دوست دارین از حقایق و اسرار پنهان جهان پیرامون مطلع بشین، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندید.